امروز قراره تو این ویدیو این کیس کامل کامپیوتر رو به 7 روش سامورایی با هم بزنیم، خورد خاک شیرش کنیم. ولی قبل از اینکه این ویدیو شروع بشه من بهتون بگم بچه‌ها این مانیتورها و کیس کامپیوتر خرابن و دیگه کار نمی‌کنن. مثلا مشکل این مانیتور اینه که وقتی که روشنش می‌کنی 3 تا خط این وسط داره، آدم هیچ کاری باهاش نمی‌تونه بکنه. این مانیتور هم همچنین خرابه، صفحه‌اش کاملا مشکیه و این کیس کامپیوتر هم خیلی قدیمی شده و اصلا به درد هیچ کس نمی‌خوره. پس لطفاً توی کامنت‌ها نگید که کاش این کیس رو میدادی به من و خرابش نمی‌کردی. اینا به درد نمی‌خورن. آقا اولین روشی که ما می‌تونیم اینا رو با هم خراب کنیم آرمان به نظر چه روشیه؟ به نظر من بزنیم با لگد له و لورده‌شون کنیم. ولی نظر من اینه که به روش طبیعی، مثلا تو فرض کن این مانیتور روی میز خونه است، بعد مثلا تو اینجوری داری رد میشی، حواست نیست، دستت میخوره بهش، میخوره زمین، خورد خاک شیر میشه. بریم این روش امتحان کنیم، ببینیم که آیا اگه از این فاصله این قدری بیفته روی بتون چیزیش میشه یا نه. بذار اول کار از اینجا بندازم. نظر چیه؟ نگاه کن. اینجوری بیفته وای خیلی شکست. هیچیش نشد، خطم روش نیافتاد. حالا بیا از اینجا بندازم. یه ذره بالاتر ببر. یه ذره بالاتر. اینجا خوبه؟ آره. اوکی. بچا فاصلهش تقریبا این قدره، یعنی بیش از 1 متره و اوکی، نتیجه میگیریم که اولین چیزی که خراب میشه و میاد بیرون پایه مانیتور هست و بریم حالا خود مانیتور رو ببینیم. چیزیش نشد، خدایی چیزیش نشد. حالا از اینجا میندازیمش. این سری دیگه واقعا چشمش زدم ها. بچا قاب پلاستیکی شکست، این قسمتش هم قشنگ زد بیرون و واقعا بهش آسیب وارد شد. اینا در نظر بگیرید که این پایین بتونه، یعنی اگه مثلا روی فرش خونه میافتاد فکر نکنم اتفاقی اینجوری براش میافتاد. و بیا تعمیرش کردم، حال کردیم. حالا بریم سراغ روش دوم. روش دوم شما فرض کنید که مثلا یه روز پنجره خونه شما بازه و بچهای همسایه شما دارن فوتبال بازی میکنن و از اونجایی که وضعشون خوب نیست و توپ فوتبال ندارن، با سنگ دارن فوتبال بازی میکنن یا اصلا سنگ بازی دارن انجام میدن و از شانس بد شما یه دونه از این سنگا میاد و زرت میخوره توی مانیتور خونه شما. حالا بریم تست کنیم ببینیم که اگه من با این سنگا بزنم به این مانیتور اتفاق براش میفته. آمان فقط تو پناه بگیر حاجی، من خیلی بد میذارم ها. بریم 1 2. آقا اینجاش آسیب دید. این مانیتور اگه واقعا سالم بود که تا الان سرویس میشد. سنگ دوم افتاد. اوکی. و سنگ سوم که سنگ بزرگتری هم هست. آقا خداییش دیگه نمیتونید بگید آروم زده. حتی کیسمون هم افتاد. چه قدرتی داشتن. حال کردم از جلو بازی ذره بگیر. اینم از مانیتور ما که توی روش دوم به فنا رفت. آقا این مانیتور ما که با روش دوم واقعا به فنا رفت و عمر خودش انجام داد. حالا بریم برای روش سوم. و روش سوم اصلا روش تیرکمونیه. من مطمئنم که از اون ورش در میاد. واسه من اینجوری بگیرم مستقیم. 1 2. آقا نتونست از اون ورش در بیاد. دلیلش هم اینه که پشت این مانیتور یه صفحه آهنی داره و اکثرا اون مزاحم این میشه که این تیر از اون ور این مانیتور در بیاد. بریم برای تیر دوم. و آماده 2. ببین من اینجا رو نشونه گیری کردم، نمیدونم چجوری اینجا رو زدم، ولی خب بازم نتونست از مانیتور ما رد بشه. این به این معنیه که همیشه مانیتورتون از مارک دل بگیرید. واقعا اینا با جون و دل کار میکنن. دل یعنی جون و دل دیگه، درسته؟ اصلا هیچ بلایی سرش نمیاد. حتی سرویس که شد، ولی خب از اون ورش در نمیاد. مثلا اگه یه نفر با تیر کمون به خونه شما حمله کرد و خواست شما رو بکشه، تلویزیون و مانیتور بگیرید جلوش. خب آقا اینم از بلایی که این تیر کمون تونه سر این مانیتور بیاره. و ببین چقدر خفنه که مثلا اینجوری قشنگ ترک خوره، انگار مثلا یه قطعه یخه. قبول داری؟ ببین یه تیرم میخوام به کیس بزنم ولی تیر دیگه در نمیاد. اینا حالا کردی قدرت رو دیدی؟ دشمنان ببینن. من میگم یه تیرم بزنیم به کیس ببینیم که این تیر با کیس. 1 2. رفت تا کجا؟ وای من نمیدونم چرا تیرم کج میره. فکر کنم تیرم کج بود، کج رفت. من این سری با اسکوپ نشونه گیری کردم ولی این سری با خود تیر نشونه گیری میکنم. اوکی 1 2. یس تیرمون خورد بهش تا اینجا وارد کیس شد و از بس که قدرت تیر زیاد بود که بالای تیر شکست. به این دلیله که وقتی تیر با قدرت وارد میشه و این دیگه بیشتر نمیتونه فرو بره، به خود تیر فشار میاد و باعث شد که این پلاستیک اینجاش بشکنه. ولی خب خیلی خفن تونست کیسمون رو بزنه. پس تیر کمون هم تونست از پس سیستم ما بر بیاد. حالا بریم برای روش چهارم. روش چهارم چیزی نیست به جز چکش. البته این چکش معمولی نیست. یه سمتش اینجوریه و یه سمتش هم خود چکشه. و بریم ببینیم که با وسیله‌ای که ما اینجا داریم چیکار میکنه. خب بریم 1 2.
ببین دقیقاً جای چکشم اینجا بود و این همون صفحه آهنی بود که بهتون گفتم پشت هر مانیتوری هستش. بریم برای ضربه دوم. حالا از این سمتش بزنم. سرویسش کردین مانیتور رو. این جایی چکش قشنگ که اینجا معلوم شده. پس چکش تونست از پس این مانیتور بر بیاد. به نظر از پس کامپیوترمون هم بر بیاد این چکش. آره. اوکی بریم تستش کنیم. اولین ضربه رو میذارم تو باسنش. من اگه بچه‌م درس نخونه همش تو گیم باشه همین کارو میکنم. این قسمتش که کاملا شکسته. بذارم پاورش هم خراب کنم با اینم از پاورش دیگه. حالا اگه نوبتی هم باشه نوبت روش پنجمه. روش پنجم من دوست داشتم که با چوب بیسبال بزنم به این وسیله‌ای که اینجا داریم، ولی چوب بیسبال نداریم و امروز هم یک شنبه است همه جا اینجا تعطیله. واسه همین من یه دونه از این حرامایی که توی مگنت فیشینگ پیدا کرده بودم آوردم. سنگینم از این به نظر من خورد میکنه. کلا کیس اصلا سرویس میکنه. بریم اول از همه روی این کیسمون امتحان کنیم. به این ضربهش برمیگرده میخوره به دستم. خوب دستکش دستم. آرمان فکر کنم پورت یو اس پیش خراب شد. ولی مشکلی نیست بچه‌ها، یه ذره پولیشش کنید اوکی میشه. دیگه تو ایران میخوان ماشین بفروشن. اندازه یه کف دست رنگ داره. آره از جلو هم بزنید. دیگه این کیس واقعا به نظر من کیس بشو نیست. اینم از حسرات این حرامی که ما داشتیم. به نظر من چکش خیلی خفن‌تر تونست اینو سرویس کنه. چکش در مقابل این خیلی خطرناک‌تر بود. یعنی هر وقت اعصابتون خورد شد به نظر من سمت چکش نرید، سمت یه چیز اینجوری برید، کمتر آسیب میزنید به وسیله. این کیسمون هم دیگه به درد نمیخوره. پس بریم برای روش شیشم. توی روش شیشم ما کلی خرت و پرت داریم که اینا همگی خرت و پرتای این سیستم ما هستن و بریم ببینیم که با قدرت ماوراءطبیعی، یعنی قدرتی که مادرها عاشقش هستن. گفتی چه قدرتیه؟ جفلقه تو سیستم. دقیقاً. بریم ببینیم با اون قدرت چه بلایی سر این وسیله ها میاد. اول از همه ما این کیبورد اینجا میذاریم و کاملا اتفاقی میپرم روش و میبینیم که خیلی قشنگ این تیکه ها شکست. یعنی وزن من که تقریبا 100 کیلو هست و اصلا نتونست تحمل کنه و معلومه که اصلا این کیبورد جنسش خوب نیست. وسیله دوم یه دونه میکروفون. بابا این میکروفونه حیفه. اینو میشه خراب نکنیم. اینو دلم نمیاد. موزیک میخونیم باش. من همونم که یه روز میخواستم دریا بشم. البته میخواستم دریا بشم. ولم کن. و ما اینجا حتی 2 تا باندم داریم که حواسم نبود افتاد. و این باندام معلومه که اصلا کیفیتشون خوب نیست. اینا رو پس میدیم بچا، اینا همه رو پس میدیم. این موسه یکی از باتریاش کمه که این موسه، ولی معلومه که جنسش خیلی بهتره. خراب میشی نه دهنت. توش سفیده پشمام. اینم از فکر کنم پاور بانک شارژشه که الان دیگه نیست. خب حالا بریم واسه تست آخر. به نظرت من اگه بپرم روی این دستگاه چاپ چه اتفاقی براش میفته؟ با 100 کیلو وزن بخوای بپری رو اون بدبخت و معلومه خورد میشه دیگه. نه دیگه من خودمو سبک میکنم میپرم. بچا فرض کنید شما توی خونه روی میز دارید راه میرید، روی میز کامپیوتر، بعد یه حواستون نیست میافتید پایین و میافتید رو دستگاه چاپتون. هیچ اتفاقی براش نیفتاد. بله سامسونگ عجب جنسایی زده. چیزا اینو من در بیارم بریم دوباره تست کنیم. فکر کنم اینجاش خراب شد. قشنگ اینجاش شکست. این داخل هم دیگه به هم ریخت، ولی از لحاظ ظاهری یعنی از بیرون اتفاق خاصی براش نیفتاد. پس از اینجا جنس سامسونگ خیلی خوبه. تو بودی برگاه منو پیروز نمی‌کردی؟ بگو بهش. بگو گل خوردم. بگو گل خوردم. فکر کنم اونقدران جنس سامسونگ خوب نیست. حالا بریم سراغ روش هفتم. در روش بعدی چیزی نیست به جز با ماشین تبلت و مانیتور رو خورد کردن. برای اینکه بفهمیم قدرت این ماشین چقدره، وزنش هم تقریبا 2 تن خورده ای. اول اصلا یه تبلت میذاریم این زیر و بعد با ماشین لهش میکنیم. ببینم چی شد. وای هولی شیت. آقا این وقتی که ماشین روی تبلت رد میشه اینجاش باز شد چون که کلی فشار بهش وارد شده، ولی از وسط نشکست، فقط دیسپلیش خراب شد و واقعا داغون شد. الان با ماشین روی این مانیتور هم رد میشیم. فقط یه بدی که داره میترسم که اینجای مانیتور گیر کنه به سپر ماشین و اگه این اتفاق بیفته و سپر منو خراب کنه واقعا خیلی بد میشه. آرمان بریم. برو. ببین اتفاق افتاد بهم بگو. خب اوکی بیا رد نمیشه روش. لیز. آها
چه حس خوبی بهم دست داد. ببینم چیکارش کرد. قدرت پایه این مانیتور خیلی زیاده. دیدی مانیتور اولی من یه ضربه بهش دادم همون اول کار ضربم نزدم انداختمش پایین پایش در اومد، ولی این نه با ماشینم روش رد شدیم هیچ بلایی سرش نیومد. ولی خب مانیتورمون از پشت کاملا دیگه باز شد این لامصب. بله بچه از پشت اینجوری شد جای ضربات چکش اینجور چیزاست ببینید. فکر کنم خرابه نه اینم با گارانتی نمیشه اوکش کرد. یه لعیم کاری نیاز داریم. پس اینم بنازیم این گوشه بریم و لعیم کاریش کنیم. این از ویدیو امروز امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه‌ها بازم بهتون میگم این وسیله‌ای که ما امروز خراب کردیم از قبل خراب بودن و واقعا اینا رو بعد می‌انداختیم دور. حتی ما جارو و کارتون هم همراه خودمون آوردیم. الان تمام این وسیله‌ای که اینجا می‌بینید و همه رو جمع می‌کنیم و می‌بریم می‌ندازیم توی آشغالی مخصوص وسایل برقی. اینا از تمام وسیله‌ای که ما همه رو از اونجا جمع کردیم و انداختیم توی این کارتون. تو بعدم ببرم و بنازمش توی آشغالای مخصوص وسایل برقی. و اینجام کاملا تمیز کردیم با جارو. راضی هستی؟ راضیم به رضای خدا. خدایا شکر.